فصل 21 مات‌های ویژه در آخر بازی. نقش شاه در آخر بازی، هماهنگی سوارها و شبکه‌های ماتی. سلام، من مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس بین‌المللی فدراسیون جهانی شطرنج. خوشحالم که در فصل 21 با شما عزیزان هستم و قرار هست که فصل 21 رو اختصاص بدیم به مات‌هایی که در آخر بازی به وجود میاد. مهمترین اولویت در بازی شطرنج امنیت بخشیدن به شاهه. تعویض سوارهای متعدد به شاه این مجال رو میده تا نشون بده که چه سوار قدرتمندی هست، خصوصا در آخر بازی. با این حال بعضی وقتها ممکن هست وضعیت‌های خطرناک هم ایجاد بشه توسط یک رخ یا دو سوار سبک. ما باید به دقت به کجایی شاه فکر کنیم و شاهمون رو به هر جایی نبریم، مخصوصا زمانهایی که از لبه صفحه شاه کات شده یا بریده شده میتونه خیلی خطرناک باشه. میریم به سراغ مثال اول، بازی ما بین آقای کارپوف و سرگسیان سال 1970. همونطور که ملاحظه میفرمایید وضعیت شاه سیاه زیاد مناسب نیست و آقای کارپوف با حرکت زیبای 3-5 شاه سیاه رو بیشتر به سمت مرکز و به سمت جناح وزیر میکشونن. بعد از این حرکت سیاه فیل در پیاده رو میزنه، چنانچه آقای سرگسیان شاه در پیاده میزد، تهدیدهای ماتی ایجاد میشد. مشاهده بفرمایید فیل F2، فیل F1 و حرکت فیل B6 با تهدید آ3 همراه است و جلوی این مات رو نمیشه گرفت. برمیگردیم زمانی که سیاه حرکت فیل در 3-5 انجام میده. باز هم اسب آ4 حرکت خوبی هست، شاه به خونه B میاد و تهدید رو ملاحظه میفرمایید. فیل F1 تهدید مات. از این رو سیاه میبایستی متریالی که کمی از متریال خودش رو پس بده تا بتونه در بازی ماندگار بشه، مقاومت بکنه. البته که نتیجه بازی چیزی غیر از برد سفید نیست. بعد از رخ D3 فیل C3 رخ در فیل، اسب کیش و ملاحظه میفرمایید که رخ سفید به خونه C1 میاد و دفاع غیر مستقیمی از پیاده G3 انجام داده. همونطور که میبینید سیاه فیل در G3 رو نداره، تهدید مات در C5 براش وجود داره. خب بریم به سراغ تمرین بعدی. بازی هست ما بین آقای کارپوف و مکینگ سال 1971. خب در این بازی آقای کارپوف رخ H7 میکنن، شکار شاه تنها مانده سیاه رو شروع میکنه سفید. بعد از شاه J5 شاه به خونه E2 میاد و قصدش شاه F3 رخ H5 مات هست. در این شرایط شاه به خونه F4 آمده، کاری از دستش بر نمیاد سیاه، چنانچه پیاده J4 رو میزد، در 2-3 حرکت مات میشد. رخ J7 و رخ H4 تهدید زیبای مات رو با هم دیگه دیدیم. چنانچه شاه به خونه F4 بیاد با رخ H3 مواجه میشه، باز هم تهدید ماتی وجود داره. بعد از رخ J7 تهدید مات رخ F3 غیر قابل دفاع هست. میریم به تماشای مثال سوم، با همدیگه ببینیم بازی فیما بین آقای لپوتیان و یوسوپوف سال 1999 رو. نوبت حرکت با سیاه هست، سوارهای سیاه در جناح شاه به مقابله با شاه سفید میرن. بعد از رخ E1 شاه H2 و اسب در فیل. سفید حرکت اسب E6 رو انجام میده، چنانچه سفید اسب رو میگرفت با اسب کیش، شاه به خونه G3 میره، رخ کیش و اسب از F3 مات میکرد. پس زدن اسب غیر ممکن هست و سفید حرکت اسب B6 رو انجام میده. روی پیاده آ6 خودش سرمایه گذاری کرده، کاملا درست هست. با هم دیگه میبینیم ادامه بازی رو. در وضعیتی که به وجود آمده رخ به خونه B1 میاد، حرکت چندان صحیحی نیست. حرکت اسب D5 میتونست در حقیقت حرکت برنده باشه. طرح اسب D5 با اسب خونه F4 بعد از رخ در پیاده اسب D5 و تکلیف اسب B6 روشن بشه تا پیاده A نتونه خطرساز بشه. سیاه به اشتباه رخش رو به خونه B1 میبره و نتیجه برد رو از دست میده در این بازی. رخ B7 پیاده A خطرناک شده و بعد از اسب F3 کیش اسب E4 تهدید مات رخ در G1، ولی خب
با کیش دائم از طرف سفید مواجه میشه. ملاحظه میفرمایید نتیجه غیر از مساوی نخواهد بود. میریم به تماشای مثال بعدی. خب در این مثال نوبت حرکت با سفید هست. سفید آقای فیلیپوف و سیاه آقای یوسوپوف هستند. سفید بیش از پیش وضعیت خودش رو خوب میدونه، بهتر میدونه و حرکت E4 رو انجام میده. بعد از زدن پیاده حرکت G5، بعد از زده شدن قطعا شاه به خونه G7 نخواهد رفت. بعد از اینکه شاه به خونه F5 میاد وضعیت برابر هست، ولی با توجه به اینکه سفید وضعیت خودش رو بهتر میمونه دست میزنه به حرکت D5 که بلاندری بیش نیست و حرکت شاه F4 با تهدید مات رخ H8 همراه میشه و چاره ای نداره سفید جز تسلیم شدن. میریم به تماشای مثال بعدی. خب در این مثال بازی فیما بین آقای کورچنوی و گالاگر هستش سال 2011. نوبت حرکت با سفید هست. سفید شبکه ماتی رو برای شاه سیاه فراهم میکنه با حرکت خوب و تماشایی شاه به خونه G6. سفید رخش رو قربانی میکنه و در صدد این هست که با شاه، پیاده و اسب یک شبکه ماتی رو ایجاد بکنه. پیاده به خونه H7 میرسه، شاه به خونه H8 و سفید در این لحظه برنده هست. چرا؟ چون تهدید مات از خونه G6 رو هم اسب داره. از این رو با همدیگه میبینیم در ادامه سفید شاه H6 میکنه و تهدید مشخص هست. اسب قرار هست به خونه G6 بیاد و مات رو به راحتی ایجاد بکنه. بعد از وزیر کردن پیاده رختر و اسب به خونه C2 میاد که کاری از پیش نمیبره و سفید یک شبکه ماتی زیبا رو ایجاد میکنه. خب با همدیگه میریم به سراغ حل یک سری تمرین ها و کسب امتیاز توسط شما عزیزان. نوبت حرکت با سفید هست. یک مات در 7 حرکت هست. لطفا فیلم رو استاپ کنید و چنانچه حرکت رو پیدا کردید پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. وزیر E3 کی، شاه به خونه C4، وزیر C3، شاه به خونه B5، وزیر B3 کی، شاه به خونه A6. ملاحظه میفرمایید که شاه قرار هست یک مسیری رو طی بکنه بالاجبار. بعد از کیش شاه در حقیقت در خونه B8 مات میشه. چنانچه این لاین رو از اول تا آخر دیدید 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. برد رو برای سفید پیدا بکنید عزیزان. چنانچه حرکت شاه C5 رو دیدید 1 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. حرکت F6 شاه به خونه D6. شاه سیاه بریده شده، موضوعی که در این فصل بسیار بسیار اهمیت داره. شاه به خونه E6 و تهدید مات از خونه A8 توسط رخ رو با هم میبینیم. شاه به خونه F8، شاه در F6 و بازی در این لحظه به اتمام میرسه. 1 امتیاز برای خودتون لحاظ بفرمایید چنانچه وضعیت رو درست دیدید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. حرکت تماشایی A4 قربانی پیاده، شاه به خونه C7 میاد. بعد از رونده شدن پیاده فیل مجددا به خونه A4، پیاده به خونه A2، شاه به خونه C6 و تهدید مات از خونه B5 غیر قابل دفاع است. بعد از وزیر آوردن فیل به خونه B5 و مات. برای دیدن لاین کامل این تمرین 2 امتیاز در نظر بگیرید. میریم سراغ تمرین بعدی. یه مات در 5 حرکت رو قرار هست با هم دیگه پیدا بکنیم. نوبت حرکت با سفید هست. سفید شروع و در 5 حرکت مات میکنن. اسب به خونه D7 برای اینکه راه فرار شاه مسدود بشه. بعد از حرکت F6 شاه به خونه G6 میاد تا باز هم راهی برای فرار شاه سیاه ایجاد نشه. بعد از A2 اسب از خونه H6 کیش. بعد از اسب در خونه F6 تهدید زیبای مات از خونه F7. 2 امتیاز برای این تمرین چنانچه لاین رو کامل دیدید در نظر بگیرید. بریم با هم دیگه به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست.
وضعیت بسیار جالبیه. نوبت حرکت با سفید. خب چنانچه حرکت شاه به 6 رو پیدا کردید، یک امتیاز در نظر بگیرید. مات در 4 حرکت وضعیتی هستش که سفید قرار ایجاد کنه. پیاده به خونه C3، فیل به خونه D3 و شاه حرکت میکنه به خونه B3. بعد از اینکه شاه ما به خونه B5 آمد، بازی به راحتی در حال تمام شدنه. در حالت زوگزوان قرار داره بازیکن سیاه و چنانچه پیاده رو به خونه C2 برونه، با حرکت فیل C4 مات میشه. در لاین دیگری که امکان داره شما عزیزان بهش فکر کرده باشید، حرکت شاه به خونه A2 هست. چنانچه شاه به خونه A2 بیاد، پیاده رو به راحتی هر دو پیاده رو از دست میده بازیکن سیاه و خب مات با اسب و فیل ایجاد خواهد شد. میریم به تماشای مثال بعدی. در این مثال نوبت حرکت با سفید هست. حرکت جالب و زیبای فیل F1، تنها راهی که سفید میتونست بازی رو ببره برای گرفتن پیاده E2. چنانچه حریف وزیر بیاره، رخ D3، یک مات تماشایی. یک امتیاز برای این تمرین در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. فیل به خونه D7 میاد و چنانچه حریف وزیر بیاره، حرکت فیل به خونه B5. خب تهدید مات رخ E8 غیر قابل دفاع هست دوستان و تنها راه برد حرکت فیل D7 فیل B5 بود. خب چنانچه این لاین رو هم کامل دیدید، 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید با حرکت تماشایی اسب 6 سیاه رو وادار میکنه به زدن اسب، پذیرفتن قربانی. وزیر به خونه C4. خب تهدید زیادی وجود داره. ملاحظه میفرمایید بعد از وزیر C4 چنانچه سفید حرکت شاه A3 رو انجام بده، با وزیر A2 مات میشه. چنانچه پیاده رو برونه مات میشه و چنانچه وزیرش رو حرکت بده، خب قطعا وزیر رو از دست خواهد داد. با هم دیگه میبینیم حرکتی همچون وزیر به خونه A8 با وزیر A2 همراه میشه و خب حمله پیکانی. بریم به تماشای مثال بعدی. یک امتیاز هم برای این تمرین در نظر بگیرید. در تمرین پیش رو نوبت حرکت با سفید هست و برد سفید رو پیدا بکنید. مات در 3 حرکت. برای پیدا کردن مات در 3 حرکت 2 امتیاز در نظر بگیرید. چنانچه به حرکت فیل F1 رسیدید، حرکتتون کاملا درسته. بعد از وزیر شدن پیاده سیاه، رخ در پیاده و یک مات بسیار بسیار شگفت‌انگیز و جالب رو با هم دیگه دیدیم. 2 امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. مات در 3 حرکت رو در این تمرین پیدا بکنید دوستان. حرکتتون اگر حرکت رخ C3 هست کاملا درسته. پیاده حرکت میکنه به خونه B2. این ایده رو قبلا هم دیدیم. فیل C1 چنانچه حریف وزیر بیاره، رخ A3 مات میشه و برای این تمرین چنانچه از اول تا آخر دیدید 2 امتیاز منظور بفرمایید. میریم به سراغ تمرین بعدی. باز هم شبیه این رو ما دیده بودیم با هم دیگه. این دفعه فیل به خونه G4 میاد و زمانی که حریف وزیر بیاره با حرکت رخ D3 کیش برخاست و دوبل مات میشه شاه سیاه. 1 امتیاز برای این تمرین لحاظ بفرمایید و میریم به سراغ مثال پایانی. یک مات در 3 حرکت رو سفید ایجاد میکنه با حرکت اسب به خونه G7. راههای فرار شاه بسته شده. چنانچه سیاه اسب بر اسب بزنه، پیاده G7 وزیر میشه به سرعت. اسب به خونه F8، شاه به خونه J2 و جلوگیری از مات H3 اجتناب ناپذیر هست. دوستان عزیز اگر 14-15 امتیاز آوردید عالی، چنانچه 11 امتیاز کسب کردید بد نیست و اگر کمتر از 11 امتیاز کسب کردید حتما فیلم رو مجدد نگاه بکنید و تمرین ها رو مجدد حل بکنید. به امید شما، به امید دیدار شما عزیزان در فصل 22 همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.